اتفاقهایی که در سالهای اخیر افتاده اند، مثل به رسمیت شناختن قدس به عنوان پایتخت اسرائیل، تنفر رئیس جمهور آمریکا از مسلمانان، حمله وحشیانه و غیر انسانی بوداییان به مسلمانان روهینگیا و حوادث و اتفاقات دیگر، بسیاری را به این فکر واداشت که نکند این پایان اسلام و نابودی آن است. دکتر ذاکر نایک در مصاحبه در این باره می گفت: من باور دارم که هر کس و هر چیزی که مشهور و معروف می شود دشمنانی خواهد داشت و خداوند در قرآن می فرماید که همه انبیان و پیامبران دشمنانی داشتند و همچنین در سوره فرقان می فرماید دشمنانی برای پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم وجود خواهند داشت و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم همیشگی خواهد بود. پس وجود دشمن و منتقد برای اسلام و پیامبر ضروری است، چرا که این افراد درستی این آیه قرآن را اثبات می کنند. بعد از همه این موارد اسلام انتشار خواهد یافت. خداوند در سوره آل عمران آیه 54 می فرماید و مکر و مکر الله والله خیر الماکرین، و آنها مکر و حیله ورزیدند و خداوند هم کیفر نیرنگشان را داد و خداوند بهترین کیفر دهنده نیرنگ زنندگان است. بعد از این همه نقشه و حیله های دشمنان، اگر به حوادث بعد از 11 سپتامبر دقت کنیم، جنگ رسانه‌ای عظیمی علیه اسلام در جهان آغاز شد. برخی از مردم فکر می‌کردند در اثر شدت این حملات اسلام پایان می‌یابد، اما دیدیم بسیاری از مردم مشتاق شدند که بدانند حقیقت این دین چیست و در تنها 9 ماه بعد از حادثه 11 سپتامبر در آمریکا 34,000 آمریکایی مسلمان شدند و در اروپا بعد از 10 ماه از این حادثه بیشتر از 20,000 اروپایی مسلمان شدند. پس هر وقت که تلاش کردند علیه اسلام جنگ را با شدت آغاز کنند، اسلام نیز با شدت بیشتری انتشار یافت. من باور دارم که وجود این گونه افراد در بلند مدت به نفع اسلام خواهد بود. وقتی که دسته علیه اسلام حمله می کنند، دسته دیگر نیز تحقیق می کنند که بدانند ماهیت این دین چیست. و در آخر این سخن را از بزرگی نقل می کنم که گفت: تلاش آنان برای نابودی اسلام مانند این است که بخواهند با فوت کردن خورشید را خاموش کنند و این دین به لطف خداوند قادر مستحکم و قوی خواهد ماند.